دوستاوا قومای گل سلام. انسان بعض اوقات یک تجربات داره که او تجربات کس از او کتاب نمایه، از او کس شنیدو نمایه. او خالص از تجربه خود انسان کس نمایه و او تجربات را انسان کسته چرا که خالص از تجربه خود ما بغیر از که سوچ کنه، بغیر از که فکر کنه، بلیزو کسته عمل منه. دیگه این روز ما میخوایم قچم تجربه شیر کنم که او دمانی جامعه آزره بسیار تر کلان پیمانه وجود داره و میتونه مطلب که یک نه صرف مسئله را نشاندهیش کنه بلکه در عنوان یک ممکنه حل شی هم کسته باشه. دیگه امروز خاطر ما میخوایم مسئله را کسته چی کرشی ویدیو کوچ مختصر باشه تاکه افکتیو بمونه. دیگه مطلب موره نه صرف مسئله رو بگم، حل چی رو بگم، تجربه خودم قدشمو کسته شیر خب موری طرف مسئله کسته. خوش قسمتی از من است که یک از خوش قسمتی از من است که ما بسیار از ریزگی خود بسیار یک محدود دوست داشتم، بسیار یک محدود گروپ انسان ها که ما کنسنتریت کردم که در اون چی که بحث و مباحث خاص طور پر مباحث علمی بسیار آزادانه بوده و بسیار تر هیتید دیبیت ها که شده. دیگه ما هم خاطر دزون ماحول آموختیم که هیتید دیبیت شونه مطلب دیسکشنی انتلیکچوال ولا دان د مطلب کسته شونه و یه خوبی ازی مطلب دایی تر شده که مطلب تو استدلال پذیر میشی، تو کسته منطق پذیر میشی، یعنی بغیر ازی که تو خودتو محسوس کنی استدلال خوش تو مای دلیل گو کس که دیدی که دلیل مضبوط تر است، استرانگ است، تو مزید کاوش منی، مزید جستجونی، مزید کسته سپرچی موری. دیگه مثلا کسته یک انسان را کسته قوت برداشت انسان را کسته چیزن، لیکن یک خامی از این که برو دارم شد چرا که اگر انسان یک محدود سرکلی که تو که دو داره چرا که تو دمانیزو ماحول آموخته نیچرلی بریستو مای که مطلب تو کسته دیسکشن کنی، دیبیت کنی و خوش انسان کسته مای دیگه همزو خاطر کسته. لیکن بدی ازی است که تو چرا که دزو ماحول آموخته وقتی که تو از منیزو ماحول برو بدم شد تو توقع منی که دیگه انسان هم کسته آموتر باشه. دیگه وقتی من از مدینه زیریزی سرکل خواهی منی کلان لیول اجتماع که مادم مرکز تا بسیار حساب کنم که شاک لگید. نه از وجه ازی که منی کلان لیول اجتماعی آزره خاص طور پر منی معاشری آزره خاص طور پر سوشل میڈیا کسته بریز ما کسته ری چیز واس کدل کرد مطلب فیزیکلی هم که مطلب ما قدگه آزرگو انتریکت کردم د شدت محسوس کردم لیکن در اونجا کسته لیکن ما قدیر زیاد گپ نزدم دوبارهش لیکن چرکی ما تهنوز خود یک تیچر خیالم تهنوز کسته چیز دخل مقصد از این ویدیو هم است که مثلا اگر ما یکو گپ داره یکو ایده داره که میتونه مطلب مفادی عامه باشه برای اجتماع کسته یکو مفید باشه حتی که برای اشخاصی دیگه کسته مفید باشه ما مطلب کوشش نو کسته شیر کنم. خب نمیخواز منی سایت ترکس بون موری کسته واپس منی بیسرو وقتی که منی اجتماعی کلانی از رمادم دیگه ماری تر محسوس کرد که منی اجتماعی آزره کسته بحث علمی منیش کسته استرامکش نیه حزیمش نداره. وقتی که تو بحث علمی کنی اینجا مردم ده جایزی که استدلال پذیر باشه، منطق پذیر باشه، ده جایزی که فوکس بلی منطق و استدلال و شواهد باشه. فوکس این میشه که اگر او مثلا یک گبر میزنم گور کوشش نکنم اون گبر ما باید ثابت کنم که گبر از ما صحیحه. اگر اونجی تو گو منطق پیش کردی، استدلال پیش کردی، شواهد پیش کردی او محسوس نمونه که دلیل از او غلط شد یا مثلا گب از او غلط او محسوس نه که بلی از او ذاتی اٹیک شده. مطلب پوینت انسان اگر منی جو غلطی شد دور کسته دینوانی اٹیک اون ذات کسته خال همزه خاطر منی اجتماعی کلانی ازرا بحث علمی، منطق علمی، بحث سیاسی و بحث معاشی بحث از او چیز کسته صرف ده حد ذاتیات کسته چکر مخورا. یعنی ذاتیات بسیار شدید است. همینطور که شما منی پاکستان کلان پیمانه شما دینوانی چیزی فنومنای عمران خان کسته شما ہوش کردن تا که عمران خان شروع آمد اگر مطلب اونای دوستایی که چیزا نکردم ما بلاگ لکای کردم پوست لکای کردم مطلب ما شروع روز کسته گفتم چرا که ما خبر بودم بنیاد چیزی کستم بنیاد دغول فاوندیشن چیز نیست تاش کسته گرد یک شخص چکر مخوره گرد یک ذات چکر مخوره و همزه خاطر ما گرد باش تو کدوم گو تر خاص آدمانیه ایز یگو خاص
استیجیز تیر نشدن الان مثلا شما یک اولادی ریزر که مثلا وش من مثلا تو یگو دکتر بگر یگو انجینیر بگر یگو استای بگر که مثلا آینگر استاد بگر پر مثال که تو یگو نجار بگر هر انسانی که مثلا چه داره او یک استیج تیر شدنه از یک مطلب رو شاگردی کده یا اسکول رفته خانده از بعد مطلب که است انترنشیپ کده یا پر مثال شاگردی کده یا مثلا زیر دست دیگه کار کده تار کاره یک عمر تجربه ماده ای که مثلا تو اچانک گور زیر پراشوت تاونی منی میدان نو گرید لیدر کست جورم شی گرد بچ کست مردم جمع منی میری او کست او ذاتیات است من چه زار کست اوش کده گفتم نه ای کست ای کار نمیده ای کست تباہ نه ای کست خطرناک چرکی گرد ذات چکر چرکی او یک develop مطلب بنیاد نداره استرکچر شید نداره اصلا ما دنوان مثال میدم مثلا انقلاب ایران اگر که شما تو منین او از خود یک بنیاد داشتن که اون بنیادهای از نار کست جوشتن از امام خمینی که پیش دیگه مردم کست اونا کست بنیادهای ششتن که 1953 و 19 مطلب the 1950s روز کست میچله چند جنریشنی دانشورا علما مطلب لیزو کار کردن مردم های چیزا شدن مثلا اونا کست وارثی چند جنریشنی استراگل بودن دا اونجا رستن یا فرم مثال شما کم امروز که چاینا که شما ترقیش منه این چندم نه جنریشن استراگل است کلان استراگل که منیش میلیون ها آدم مرده قربانی داده کشتش ده کست بیله کست دا اونج کست رسیده او ترنمش اچانک تو یک آدم کرکټر کست اچانک میره د گل کست خب ما مطلب گوز ما رفتت ما از خاطر زو خالی میخواستم مثال بدم دیگه می چیز کست شما منی معاشره آزره کست شما که تو منه نه انا مثلا وقتی که حزب وحدت جور شد حزب وحدت مطلب یک جنریشنی استرگل کسته بود ملتی جنریشن استرگل آزره بود که دونزو لیول رسید لیکن بدقسمتی زو بعد گو کسی دیگه کسته ور کسته کنتینیو کسته نیشته دو وجهش از خاطر زی بود که من ماحولی آزره کسته ذاتیات بسیار چیز هستم دیگه همزو خاطر شما وش کردن که بعد از مزاری که مطلب خود خود از ذات و از ذات قریه و از حد از این چیزا که برو بدر کدت خود خود در لیولی آزره شناخت کسته رسنده داد دیگه دوباره کسته از اون لیولی آزرگی تا آمد سلاید کردن سلیپ کردن واپس تا آمدن در لیولی ذاتیات آمدن حزب وحدت محقق حزب وحدت خلیلی حزب وحدت اکبری تو گرد شخصیت کسته چکن مو کسته باعث شکست آزره است خب چرا است مثلا کلان فیمنومنای مطلب صرف افغانستان ای دمنی کویتا هم است ای دمنی ایران هم است شما در هر جایی که یگو پاپولیشن آزره باشه حتی که دمنی غرب هم شما که باین د گرد شخصیت کسته چکر د گرد ذاتیات چکر و ذاتیات شخصیت د گرد قریه ها کسته چکر شناخت قریه شما دیگه ما دیتیل زیاد نمیگم چرا که میتونه آفنسیو باشه برای بعض قوم برای دوستا مقصد از منه که خدا نخواسته ما دل آزاری گور کنم مقصد از ما اینطور که مو میخوای که مطلب مو چیزا کنم که مثلا یک مسئله بنیاد چی کجا این قریه داری این ذاتیات که است بنیاد چیز خاطری چیزا است روز چیز کجا که است شروع میشه خب ما متر شروع قصه از خود کردم گفتم یک از خوش قسمتی از میتر است که ما از ریزگی خمت محدود لیول دوستا داشتم یک دو ماحول بوده خوش قسمتی در استاد داشتی یا مطلب چیزا داشتی نمیگم که مسلسل بوده لیکن اکثر اوقات تر بوده که منی زو که است هیتید دیبیت گرما گرم بحثا که است منیش که است بوده و منی زو مندی مختش دی و منی از مو که است نمیگم که ما مطلب چیز است منی از مو کافی خامی است ما نمیگم که منی از مو تعصبات چینیه مثلا یا مفول دل گرده کلان داره تخالی استدلال پذیر نه مطلب یک حد لیول رکسته از ایوریج که کم زیادتر مطلب منیزو کسته آماده بس خاطر از اون ماده که مطلب منیزو ماحول کسته منیزو خوبی از منی خوش قسمتی از من که منیزو نامو بوده انت مطلب دزو لیول کسته رسته لیکن وقتی که منی کلان لیول معاشری ازر که ما میگم به این طرست که اکثری بچه ها و ذاتیات از خاطر از اون چیزا ما خاطر که اونا رو ماحول ملاو نشته ماحول اکثر کست ماحول و این مقصد ویدیو این منجست یک سولوشنه که ما مطلب شما اگر یک گودن بچه که مطلب زی ماحول تیر نشته چانک نوجوان است که سنسیتیو دواره شناخت خون دواره ذات خون مطلب نوجوان بچار کسی شما تو که نو چطور پیر میشه بسیار سنسیتیو موش چطور گوشت چطور معلوم میشه چیم چطور معلوم میشه گو کامنتری شما دواره کالایش کنین او کسی بسیار دیپرس منشه بسیار کسی اور سیریس کسی میگیره
حتی که دوباره لهجهش در اصلا یک گلوگ مردم لهجه از مرد تخمره که خبر نکردم مقامی و آذرگی دمزوی استایلی دمزوی قدرتی که استم مالان با اردو گفتم میتونم لنگ و انگلیش هم میتونم لیکن همو طریقه خود خو همو فارسی هم که است میتونم بگم لیکن دمو طریقه خود که ونش اردو قیلانی انگلیسی قیلانی لهجه از مور که است کو گوتم شیره یارم منش من دخته چرا از خاطر زو که مطلب از من یه ماحول تیر شده مطلب انتقاد پذیری و چیزا زیت نیه چیزا نیه ای چیزا که است مطلب یک نیچرال عمل خبری که با من اینجا کمفورتبل یک بول کلان آدینس از مو که است دمزی لیول است برای اون زنا است بس ما جورم دمزی استایل که است خب از بلی گپ که است دور نری مطلب ما یک مسئله را چیزا کدوم که شما من سوشل میدیا که شما تو منین یک بلوک آزرگو یک بلوک مردم است یک بلوک خوب نوجوانا مادری هم من دخترو هم من بچه که خوب خیالات دارن خوب ایدیاز دارن خوب اسکیلز دارن مثلا خوب چیزا میتونن کنتریبیوت کنن لیکن چرا که ماحول از متاکسیک شده ماحول از مثبت تاکسیک شما برن گو سوشل گروپی آزرگیر کست بالکن سوای ذاتیات سوای منفگرایی سوای دوکری گو چیز دیگه کست شما منیزو زیاد نمیگرنه زیاد منم پازیتیو کارا نمیشه لیکن ریشوش بسیار پازیتیو گبا بسیار کمه نگاتیو گبا بسیار کست زیاده ریزن چیز خاطر ازی است که مردم از ذات از متو زو چیزی کس ترس میخوره عزت نفس ترس میخوره از چیزی کس ترس میخوره همزو خاطر چرا که اینجا زیاد زیاتیات است ذاتیات است بس مردمانه نکنه ذات خورد قول ویره هر کس باشه کنزرواتیو و مسلم مردم که دوباره ذات شکایت مردم کنزرواتیو میشن وقتی که تو دوباره ایدیاز مادی وقتی که تو دوباره قوم خو مادی وقتی دوباره مسائل مادی دوباره حل شکایت باز مردم لیبرال میشه دیگه همزو خاطر که است دیگه حل ازی چیز است حل ازی است که اگر شما اولادی ریزه دارین کوابه هستین یا شما مثلا تیچر هستین استودنتای ریزه دگیر شما هستن یا فرض مثال شما استاد هستین شاگردای ریزه دارین یا فرض مثال در هر لیول که شما گو ریسپانسیبل آدم هستین بریز و کم عمره که هستن کلانه شما چینج کدوش سخت دماغشی اولادای ریزه را کوشش کن که موقع دیبیت بدین کوشش کن که منیز نه استدلال پذیری منطق پذیری شواهد پذیری را منیش کست زیاد کن کوشش کن که دیبیت شونه و منیز دیبیت شونه چیزش نه تا که مطلب اگر گو صبح نه گو سمجاو کد قچی بیس کد یا قچی گفتگو کد نه صرف گفتگو رو انجوای کنه چیزا کنه او بلی ذات خور حمله خیال نکنه اگر گو جای گو گپشی غلط گو بدر شد یا مثلا شواهد خلافی گپشی رفت مثلا که است یا مگو منطقش غلط بدر شد در جایزی که محسوس کنه که مطلب ما بلی ذات ما تیک شده اینجی مطلب عزت نفس ما موجود شده او تر خیال کنه که یار مطلب ما اینجی یک نوع چیز یاد کردم ما غلط راو رای بودم یا غلط چیز درام رفت اینجی مطلب صحیح شدم تصحیح شد مطلب گروه کردم خوشحال شدم که مطلب ما پازیتیو رفتم نه نگه یک سی نگاتیویتی بس ما کم شد یک طرف ما کست طرفی پازیتیو کستم آدم دیگه مطلب ای نه صرف کست شما و بچه ریزه یا دختر ریزه که شما اگر شما موقع میدید که اونا بحث کنه دیسکس کنه و منطق پذیری و چیزار کست منیزو اضافهش نه صرف خودی زندگی زور شما منیش یکو پازیتیو میندختین درو منیش کست از ریزگی بلکه صبح که فیملی کی جور نه منیزو گروپا کی جور میشه شما برای زو اداره که اونا مور کار نه شما برای زوم کست کانتریبیوشن خدمتونین نه صرف شما برای زو شخص منین برای فیملیش منین برای زو اداره که اونا کار شما برای قوم شما چرا که اگر یه جنریشن از ما دگرد ذاتیات چه کار مخوره دگرد اختیاریت چه کار مخوره قابلیت زیر ندارن که مثلا بشنن پازیتیو دیسکشن کنن پازیتیو گپ دین علمی بحث و مباحثه کنن بغیر از که بله ذاتیات برن بغیر از که مطلب خود خود محسوس کنه که ولی زو اتیک میشه ما باید کست کانتر اتیک کنم منجوالا بغیر از که مطلب نه صرف یه خود جنریشن خو رفته یه خود مطلب سوخته جنریشن سوخته سوخته مطلب اینجا در خورده چرا که سوخته منی از رگی یک بلوگ معنی داره دیگه کسته اینجی دیگه شما میتونین وقتی که یک جنریشنی دیگه باید که اونا مطلب حوصله گفتگو داشته باشه گفتگوی بسیار سخت چاپیگار میتونه در قراری گفتگو بیتونه بسیار در دوستانه ماحول بسیار در قراری بسیار سخت بسیار تف بسیار مشکل دیسکشن ها را که اونا بیتونه گفزده بیتونه وقتی که حازیمه شی قصشون حازیمه لاجیک شی حازیمه شواهد پذیری شی حازیمه چیزی شو قصد شخصیت چی قصد کلان شد بزوت هم کسی مو میتونه توقع کنی که معاشره آزرای میتونه کنه معاشره بهتر شده بیتونه اونجی
سیویل دیسکشن، سیویل گفتگو به اراوند بسیار تف مسئله و زوت ما میتونیم که ما میتونیم مسائل خود خوب صحیح پراپر دیفاین کنی، صحیح بفهمی اور صحیح بریک داون کنی دزو که ما حل بتنه و حل که مطابق توان ما باشه، حل که مطلب ما بتنه اور چیز کنه و چند میلیون انسان واقعی میتونه بسیار کلان کست کارا کنه. دیگه از این جنریشن چی مطلب ما خو ذمہ داری خو ادا کردم مور گفتم موری مطلب به سیچویشن شاید بهتر باشه که در دیسکشن ها که باید در مردمای دیگم که باید زیاد دوباره زی گفتگو کنه. لیکن ما تو خود اکسپکتیشن زیادتر از نیکست جنریشن هست. شرطیه که مو منیم زی کلچر خو منیم ماحول خو می نگاتیویتی ها کم کنی و پازیتیویتی ها کس زیاد کنی کانتریبیوشن کسته و دیگه می تر که مطلب کانتریبیوشن ما بعضی وقت خوشحال میشم که گو دوستا ما تر دیسکشن ها نه تر گو گپ منه گو نوجوانای موزیل بالا و سرخور بال نموگا موم استه مستن کسته منیزی کوشش کانتریبیوشن کردم بسیار کسته خوشحال میشم و اپیل نم که مطلب خاص طور پر نوجوان نسل از خود خور که مطلب اگر شما ایدیاز دارین چیزا دارین باین بگین، شرم نخرین، ترس نخرین، منی میدان کسته تاشن کسته چرکی فیوچر قوم شم کسته چیز است و اولادای شما هم کسته منی نمزی قوم هی کسته کتش در چیزش داره شما نه صرف برای قوم خیلی اینوست کنین، شما برای خودون خیلی اینوست کنین، برای فیوچر اولادای کسته منی از کسته اینوست کنین. امیدوارم که ویدیو کسته برای شما مفید باشه شده باشه. تشکر دوستان کسته شما خوش.